دوستان سلام. امروز میخوام بهتون درست کردن یه عدسی خیلی خوشمزه و قهوه خونه‌ای رو آموزش بدم، پس با ادامه ویدیو همراه من باشید. خب مواد لازم رو من توی تصویر برای شما گذاشتم. عدس، سیب زمینی خرد شده 1 عدد بزرگ، پیاز رنده شده یا نگینی شده 1 عدد متوسط، سیر 3 حبه، رب 2 قاشق غذاخوری، گوجه رنده شده یا پوره 1 لیوان. ادویه ها رو هم براتون نوشتم: زردچوبه، پودر کاری، فلفل و نمک، قرص مرغ 2 تا، آب لیمو و روغن زیتون. اول از همه عدس‌ها رو میریزیم توی قابلمه، روش آب میریزیم و اگر شما هم مثل من از شب قبل عدساتون رو خیس نکردین که نفخش گرفته بشه، میتونید مثل من یه دونه خیار بندازید توی قابلمه که این خیار نفخ عدسی رو بگیره. حرارت رو تا آخر زیاد میکنیم تا به جوش بیاد. توی ظرف دیگه پیاز و سیری که از قبل رنده کردیم رو سرخ میکنیم. این پیاز باعث لعابدار شدن عدسیتون میشه. حالا به همین پیاز من پودر کاری، زردچوبه، یه مقدار فلفل اضافه میکنم و هم میزنم. حالا نوبت اضافه کردن سیب زمینی ها. سیب زمینی های خرد شده رو به همراه این پیاز و سیرمون و ادویه هامون تفت میدیم تا زمانی که یه خورده فقط سرخ و نرم بشن. توی این مرحله خیاری هم که گذاشته بودیم توی عدسیمون رو در میاریم و وقتی که به این حالت رسید من 2 تا گوجه که رنده کرده بودم و بهش اضافه میکنم. و میذاریم روی دمای پایین که برای خودش طعم این گوجه ها رو به خودش بگیره. حالا به سیب زمینی هایی که تفت داده بودیم 1 تا 2 قاشق رب اضافه میکنیم و تفت میدیم. تو این مرحله گلپر که جز جدایی ناپذیر عدسیه رو بهش اضافه میکنیم. حالا اون موادی که سرخ کرده بودیم رو به عدسیمون اضافه کردم و کاملا با هم دیگه مخلوطشون میکنیم و میذاریم روی شعله کم به مدت نیم ساعت حدوداً با در بسته بمونه تا کاملا جا بیفته. در ضمن من به جای نمک توی عدسی از قرص مرغ استفاده میکنم، یعنی 2 تا قرص مرغ رو توی آب جوش حل میکنم و به این صورت بهش اضافه میکنم. این دیگه هم باعث خوش‌طعم شدن و لعاب عدسی میشه، هم دیگه نیازی به نمک نداره و خوش‌طعم‌تر میکنه عدسی رو. بعد از اینکه یه خورده جا بیفته دیگه آب لیمو رو بهش اضافه میکنم. خب بعد از نیم ساعت که در عدسی رو باز میکنیم من بهش آب لیمو و کره رو اضافه میکنم و میذاریم دوباره یه مقدار دیگه بمونه تا بیشتر جا بیفته.
اینم از کرمون و هم میزنیم اینو کامل با هم دیگه مواد قاطی بشن. آب لیمو همینطور. الان دیگه تقریبا و اینکه باید امتحان کنید ببینید سیب زمینیاش پخته یا نه. اگر هنوز سیب زمینیش نپخته یه مقدار حرارت رو ببرید بالاتر، درش رو بذارید و دیگه میتونید سرو کنید. خب این عدسی هم آماده شد. امیدوارم شما هم اون رو تو خونتون درست کنید و لذت ببرید. اگر این ویدیو رو دوست داشتید و به دردتون خورد لایکش کنید، برای دوستانتون ارسال کنید و برای حمایت از ما کانال رو سابسکرایب کنید و دکمه زنگوله رو بزنید تا ویدیوهای جدید رو از دست ندید. ممنونم.